مطمئنم نمیدونستی که تا الان شلغم رو اشتباه میپختی و خاصیتش رو از بین میبردی. امروز میخوام 2 روش پخت شلغم بهت یاد بدم که برای سرماخوردگی و گلودرد معجزه میکنه و تمام خواص و ویتامیناش هم باقی میمونه. اول از همه بیاید یک بار برای همیشه یاد بگیریم که موقع خرید شلغم کدوما رو باید انتخاب کنیم. همیشه سعی کنید شلغم‌های متوسط یا کمی کوچیک‌تر که شیرینن رو بردارید. شلغم‌های بیش از حد بزرگ هم بعد از پخت سفت‌ترن و هم طعم تلخ‌تری دارن. دومین نکته سفتی و استحکامشه. شلغم تازه و مرغوب نسبت به وزنش سنگینیش حس میشه و وقتی با دست فشار میدید کاملا سفته. برای روش اول من 2 شلغم متوسط رو انتخاب کردم که سر اونا رو از این قسمت با چاقو جدا میکنیم که به عنوان درپوش ازش استفاده کنیم. بعد هم با یه وسیله تیز یا یه قاشق کوچیک توشو خالی میکنیم. مواظب باشید کف شلغم‌ها سوراخ نشه. در همین حد کافیه. ببینید باید به این صورت در بیان. حالا توی یه سینی 2 لیوان میذاریم و شلغم‌ها رو روش قرار میدیم. توی هر کدوم یه قاشق عسل میریزیم. خیلی زیاد نریزید. بذارید کمی فضای خالی براش بمونه. درش رو میبندیم و روی بخاری یا شوفاژ 1 شب تا صبح میذاریم بمونه. گرمای ملایم باعث میشه آب و آنزیم‌های داخل شلغم به تدریج آزاد و با عسل مخلوط شن. این ترکیب طی چند ساعت به صورت مایعی رقیق در میاد که در ته شلغم جمع میشه و بخشش هم به دیواره شلغم نفوذ میکنه. چون شلغم عملاً نمیجوشه و مستقیما پخته نمیشه، خیلی از آنزیم‌های طبیعیش، ویتامین C و مواد حساس به حرارت توی شلغم حفظ میشن. این آنزیم‌ها توی فرآیند هضم و تقویت سیستم ایمنی بدن خیلی موثرن. عسل خودش به تنهایی خاصیت ضد میکروبی داره. ترکیب عسل با شیره خام شلغم معجونی عالی از ترکیبات ضد میکروبی و آنتی اکسیدانی ایجاد میکنه که توی کاهش التهاب و تقویت ایمنی در برابر عوامل بیماریزا خیلی مفیده. این ترکیبات بر رفع گرفتگی بینی و تسکین سرفه فوق‌العاده‌اند. مصرف این معجون یا خوردن خود شلغمش برای گلو و سیستم تنفسی مثل مسکنه و از سرفه‌های خشک یا تحریک شده جلوگیری میکنه. همراه باشید تا بریم روش دوم هم که خیلی بی‌نظیره با هم ببینیم. توی این روش بهتره از شلغم‌های خیلی کوچیک‌تر استفاده کنید. شلغم‌ها رو شستیم و خوب خشکشون کردیم. سر و تهشون رو میزنیم. یه شیشه بزرگ برمیداریم و شلغم‌ها رو توش میریزیم. و دربش رو میبندیم. نیازی نیست بهش آب اضافه کنید. حالا یه قابلمه با دیوار بلند رو روی اجاق میذاریم. کف قابلمه یه دستمال میندازیم و بعد شیشه رو روش قرار میدیم. دستمال برای اینه که موقع جوشیدن شیشه به کف قابلمه نخوره و حرکت نکنه. و از طرفی باعث میشه حرارت به طور مستقیم به شیشه نخوره و از شکستنش جلوگیری کنه. بعد هم تا نصف قابلمه آب میریزیم و حرارت رو روشن میکنیم تا آب به جوش بیاد. حرارت باید ملایم باشه تا شیشه خیلی حرکت نکنه. همین که غل بزنه کافیه. اجازه میدیم به همین صورت 2 ساعت بجوشه. اگه دیدید آب قابلمه توی این مدت کم شده، میتونید آب جوش اضافه کنید. به هیچ عنوان آب سرد نریزید که شیشه میترکه. بعد از 2 ساعت از داخل آب درش میاریم و اجازه میدیم کمی از داغی بیفته و بعد درش رو باز میکنیم. توی این روش محیط بسته شیشه باعث میشه بخار آب و عصاره شلغم توی همون فضای شیشه باقی بمونه و دوباره جذب شلغم یا مایع درون شیشه بشه. به عبارت دیگه خواص و عطر شلغم تا جای ممکن محفوظ میمونه و خارج نمیشه. توی این روش ویتامین ها و مواد مغذی شلغم نسبت به آب پز کردنش کمتر از دست میرن. از طرفی شلغم حین حرارت دیدن بعضی از ترکیبات گوگردیش آزاد میکنه که به صورت بخار به داخل شلغم نفوذ میکنه که همراه با ویتامین C تاثیر عالی روی گلودرد و سرماخوردگی داره. اگه این آموزش براتون مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. سلامت و شاد باشید. نوش جان.